اینا بسته 60. Hello my dear friends, I hope you are well. Don't forget like and subscribe us. This is Iranian street food in Tehran, Iran. And Iran has a various cultures. A variety of local foods are served in this food festival. I hope you enjoy watching this video and write your comments for us. سید اولاد نبی اینا بسته 60. خانم این سامان عزیزم آجیل سلامت 8 مغز مقوی جناب خانم شما علیرضا بود اون الان داشتم صحبت می‌کردم.
یا مشتاقیه دکتر داره. دادیم التسليم سید اولاد نبی اینا بسته 60 جناب وکیل سلامت یعنی بود با شما اومدیم کردستان جایگزین نمک بفرست بیا این زمان زیره باید وکیل سلامت هشت مغز مقوی جناب شما
خودم با اتوبوس بیا که اگزیت شد.